خب سلام بچه ها، وقتتون بخیر. صدای منو دارید بچه ها؟ بسیار عالی، بسیار عالی. خب یه جلسه دیگه از کلاس درس آزمایشگاه زبان برنامه‌سازی رو میخوایم با هم شروع بکنیم. همونجوری که تو جلسات قبلم گفتم، ما چند جلسه‌ای درباره الگوریتم و فلوچارت توضیح خواهیم داد و در رابطه با در حقیقت مبانی تجزیه تحلیل برنامه‌ها خواهیم گفت. بعد یه مقدار در رابطه با سی شارپ، یه مقدارم در رابطه با HTML انشالله صحبت خواهیم کرد تا مباحثمون به این شکل جمع‌بندی بشه در این ترم. حالا اگر کسی قطعا داریم تو کلاس که در حوزه برنامه نویسی خیلی کار کرده و خیلی قوی هست، هیچ اشکالی نداره، هیچ اشکالی نداره. خب این مباحث یه مروری میشه براش و انشالله در آخر ترم میتونه یه نمره 20 از ما بگیره. ما اصلا در این مورد هیچ اصراری نداریم که حتما با اون زبانی که ما میگیم، چون من میدونم قطعا بین شما یکی دو تا داریم که پایتون کار خیلی حرفه‌ای هستن، یکی دو تا داریم سی شارپ کار حرفه‌ای هستن، برنامه نویس جاوای خیلی خوب داریم، اینا رو داریم. و حالا اگر بشه سعی میکنیم در اواسط دوره این دانشجوها رو شناسایی بکنیم و به صورت ارائه کلاسی ازشون بخوایم که بیان در رابطه با مثلا جاوا، پایتون ارائه بدن. یک جلسه در رابطه با پایتون بیان مثلا برامون توضیح بدن. خب خدمت شما عرض کنم که من در ادامه مباحث جلسه گذشتمون بحث بعدی رو استارت میزنم و شروع میکنیم به درس دادن. لطفا دقت بفرمایید. در ادامه بحث جلسه گذشته که راجع به الگوریتم و فلوچارت توضیح میدادیم، ادامه اون مباحث رو میخوایم با هم توضیح بدیم. دقت کنید لطفا. ضمناً سمیاد رو حتما چک بکنید. تمریناتون هم توی سمیاد براتون بارگذاری خواهم کرد. تمرین هاتون هم توی سمیاد بارگذاری خواهم کرد. خب بریم ادامه درس هفته گذشته. دقت کنید. خب یکی از در حقیقت ابزارهایی که ما در خدمت شما عرض کنیم که برنامه نویسی گفتیم ازش استفاده میکنیم، بحث الگوریتم و بحث فلوچارت هست. و در ادامه بحث الگوریتم و فلوچارت هایی که توضیح میدادیم خدمت شما عرض کنم که میخوایم ادامه بدیم و یه مقدار باز بیشتر با بحث الگوریتم و فلوچارت آشنا بشیم. خب دقت کنید، یکی دیگه از مباحثی که بهش خواهیم پرداخت بحث فی‌الواقع الگوریتم و فلوچارت های، حالا یه ذره سخت‌ترش میکنیم، شرطی. یعنی فرض کنید که میخوایم در برنامه یک شرطی رو هم لحاظ بکنیم. خب اولین مسئله‌ای که بیایم با هم حل کنیم، بیایم بگیم که فرض کنید میخوایم چیکار کنیم. فرض کنید میخوایم یک برنامه بنویسیم که دو تا عدد رو از ما بگیره. پس مثال الگوریتم و فلوچارتی رسم کنیم. الگوریتم و فلوچارتی رسم کنید که مثلا دو عدد رو بگیره و عدد بزرگتر رو نمایش بده. دو عدد رو بگیره و عدد بزرگتر رو نمایش بده. خب بیایم بگیم که بسیار خوب، الگوریتم گفتیم با مرحله شروع آغاز میشه. میگیم شروع، بعد میگیم که مثلا A و B را دریافت کن، A و B را دریافت کن. خب در مرحله 3 باید اینا رو با هم قیاس بکنیم. پس جمله به صورت یک جمله شرطی بیان میشه. میگیم اگر A بزرگتر از B بود، اگر A بزرگتر از B بود، آنگاه
آنگاه چیکار کن؟ میایم اینجا میگیم نمایش بده مثلا A را. ببینید در هر خط سعی میکنیم یک دستور بنویسیم که پردازشش ساده تر بشه. در سطر 3 من دستور شرط رو گذاشتم اگر A بزرگتر از B بود. خب حالا رفتم خط بعدی شماره دیگه بهش ندادم، یعنی این زیر مجموعه 3 هست. گفتم نمایش بده A رو و ممکنه که خب A بزرگتر از B نباشه، پس میتونیم بگیم در غیر این صورت دوباره بگیم نمایش بده مثلا B را. بعد استپ 4مون میشه پایان. ببینید بچه ها توی شرط ها همیشه ما میدونیم که شرط خدمت شما عرض کنم که تشکیل شده از یک جزء بله و یک جزء خیر که جزء بله یا یسش رو همون بعد از آنگاه قید میکنیم و جزء خیرش رو یا نوعش رو در بخش در غیر این صورتش بیان میکنیم. خب شد چی؟ شد شروع. A و B رو بگیر، اگر A بزرگتر از B بود A رو به عنوان عدد بزرگتر نشون بده، در غیر این صورت B رو به عنوان عدد بزرگتر نشون بده. حالا بیایم اینو به صورت یک مثال کاربردی بیانش کنیم. همین الگوریتم رو بگیم که الگوریتم و فلوچارتی رسم کنید که حقوق دو کارمند را بگیرد و بگوید چه کسی بیشتر حقوق گرفته است. خب اگر بخوایم که همین الگوریتم رو بیایم تغییر بدیم، فقط کافیه که میخوام تغییرات در برنامه ها رو متوجه بشید. خب دو تا کارمند، مثلا کارمند حقوق A و B میشه، A و B رو دریافت کنیم میشه حقوق دو تا کارمند. اینجایی که گفتیم نمایش بده A رو، این جمله رو ما میتونیم اصلاح کنیم و بگیم که نمایش بده، خب داخل گیومه اون عبارت توصیفیمون رو بنویسیم. نمایش بده مثلا حقوق کارمند اول بیشتر است. گیومه رو ببندیم. در غیر این صورت اونجا گفته بود نمایش بده بی رو. خب اینجا ما نمیدیم که بی دیگه معنی نداره که حقوقا رو که نمیخوایم نشون بدیم، میخوایم پیامی رو به کاربر پشت باجه نشون بدیم. میگیم نمایش بده حقوق مثلا کارمند دوم بیشتر است. دقت کنید. پس ما فرض رو بر این داریم که یه دستگاهی مثل دستگاه خودپرداز وجود داره. شما میرید پشت اون دستگاه وای میستید، دستگاه به شما پیام میده که 2 تا حقوق وارد کن. شما حقوق اولی رو وارد میکنی، حقوق دومی رو وارد میکنی. پیام میده کارمند اول حقوقش بیشتره، پیام میده کارمند دوم حقوقش بیشتره. پس بنابراین وقتی که ما میخوایم یک بررسی در مسئله داشته باشیم، از اصطلاحاً جملات شرطی استفاده میکنیم. حالا اگر من بخوام فلوچارت این رو هم رسم بکنم، خب گفتیم شروع که میشد بیزی، دریافت کن میشد متوازی الاضلاع. بعد شرط رو گفته بودیم که میذاریمش داخل لوزی، پس ما اینجا یک لوزی میکشیم، شرط رو میذاریم داخل لوزی. حالا این شرط من 2 تا خروجی خواهد داشت. از یه طرف میگیم بله، در غیر این صورتش هم میشه نو. پس 2 تا خروجی برای شرطمون تعریف میکنیم.
در هر دو حالت قراره چیزی چاپ بشه. پس باز متوازی الاضلاع میذاریم، یعنی میخوایم چاپ کنیم و در نهایت به استپ پایان خواهیم رفت. یعنی در هر دو حالت ما باید به مرحله پایان برسیم. خب شروع. بیایم اینجا و استپامون رو شروع کنیم به نوشتن. حالا با رنگ متفاوت هم بنویسیم که دیده بشه. استارت. رید کن A و B رو. A و B رو بگیر. اگر A بزرگتر از B بود، ببینید دیگه اگرش رو نمی نویسیم. A بزرگتر از B وقتی که توی در حقیقت لوزی قرار میگیره خودش معنی اگر میده. اگر A بزرگتر از B بود، خب بگیم که رایت کن A رو نمایش بده. اگر که نه، رایت کن B رو نمایش بده. و در نهایت هم هر دوتا مسیر ما باید به پایان برسه. پس از هر دو مسیر ما به استپ اند خواهیم رسید. این هم میتونیم یک فلوچارت شرطی بگیم. توی فلوچارت هر وقت که خواستیم از نماد شرط استفاده کنیم، یادمون باشه هر وقت خواستیم از نماد شرط استفاده کنیم باید از لوزی استفاده کنیم. پس یادمون باشه که هر وقت خواستیم از شرط استفاده کنیم از لوزی استفاده میکنیم. شرط دو تا پاسخ خواهد داشت. yes no. شرط دو تا پاسخ خواهد داشت حتما yes و no، که شما به عنوان برنامه نویس باید برای هر دو در حقیقت حالت yes و نوی شرطتون گامی رو در نظر بگیرید. حالا توی مسئله های بعدی که حل میکنیم با این فضا بیشتر آشنا میشیم. خب اجازه بدید تخته رو پاک کنیم و یک مسئله دیگه با هم حل کنیم. خب فرض کنید به ما بگن که الگوریتم فلوچارتی رسم کنید که 3 تا عدد رو بگیره، 3 عدد بگیره و مثلا عدد بزرگتر رو نشون بده. خب الان میخوایم 3 تا عدد رو بررسی کنیم. میایم چیکار میکنیم بچه‌ها؟ خب بیایم میگیم که باز به روال قبل میریم. الگوریتم 1 شروع. 2 میگیم A و B و C را دریافت کن. A و B و C رو دریافت کن. 3. خب دقت کنید الان ما میخوایم بگیم که بزرگترین عدد رو نشون بده. بزرگترین عدد عددیه که از دو عدد دیگه بزرگتر باشه. پس اینجا من باید جمله رو یه مقدار طولانی تر بنویسم. باید بگم اگر A بزرگتر از B و A بزرگتر از C بود آنگاه. خب حالا ببینید چی شد. 2 تا شرط گذاشتم. اصطلاحاً با وی ربطی شرط ها رو با هم دیگه مرتبط کردم. گفتم اگر A بزرگتر از B بود و A بزرگتر از C بود آنگاه نمایش بده A رو. خب حالا در غیر این صورت چی؟ ما نمیتونیم بگیم B بزرگتره. باید شرط رو تعمیم بدیم. پس اینجا میگیم
در غیر این صورت اگر در غیر این صورت اگر B بزرگتر از A و B بزرگتر از C بود، دوباره آنگاه خب حالا این دفعه باز B از همه بزرگتره، پس میگیم نمایش بده B را. خب حالا اینجا میتونیم بگیم در غیر این صورت. چرا؟ چون A نبوده B نبوده، پس در غیر این صورت دیگه Cه. دیگه لازم نیست دوباره شرط بنویسید. اگر A نباشه B نباشه حتما Cه دیگه، پس میگیم در غیر این صورت نمایش بده C را. در غیر این صورت نمایش بده C را. استپ 4مون میشه پایان. استپ 4مون میشه پایان. خب همینو بیایم براش یک فلوچارت رسم کنیم. رسم بکنیم ببینیم که تو فلوچارت چجوری در حقیقت دیده میشه. خب میگه شروع، پس برای شروعمون یه بیضی میکشیم. بعد A و B C را دریافت کن، یک متوازی الاضلاع. بعد اگر اول پس میشه یک لوزی. خب بذارید لوزیمون رو یه ذره عریض‌تر بکشیم، وایدتر بکشیم، چون میخوایم توش شرط طولانی رو قید کنیم. اگر که A بزرگتر از B بود، A بزرگتر از C بود. اگه گفت yes، اینجا رو برای یسش تعریف کنیم. اگر گفت no، این طرف رو برای no. گفتیم هر شرط یه yes داره یه no داره بچه ها، پس هر دوتا رو باید تعریف کنیم. دوباره اگر گفت no، در غیر این صورت یه لوزی دیگه داریم. دقت کنید، یه لوزی دیگه داریم. باز اگر گفت yes، اگر گفت no. خب در هر حالت یه چیزی باید نمایش داده بشه. پس در همه این حالت ها یه چیزی داره نمایش داده میشه. به این صورت، من اینو ادامهش بدم اینجا. در همه این حالت ها داره یه چیزی نمایش داده میشه. خب و در نهایت هم باید چه اتفاقی بیفته؟ باید پایان بشه. پس یه استپ پایان هم باید در نظر بگیریم و از هر مسیری که رفتیم، دقت کنید این خیلی مهمه، از هر مسیری که رفتیم برسیم به پایان. خب شروع میکنیم نوشتن این فلوچارت رو. خب اول میایم اینجا می نویسیم استارت. خب بخوان A و B و C رو، یا دریافت کن A و B و C رو. خب گفتیم دیگه اگر رو نمی نویسیم، پرانتزمون رو باز میکنیم. A بزرگتر از B و A بزرگتر از C. حالا تو زبان مختلف و رو با اشکال مختلفی به ما نشون میدن. اگر A بزرگتر از B بود و A بزرگتر از C بود، اگه بله که میگیم رایت کن A و بعدش هم برو و برس به مرحله پایان. در حقیقت استپ اند رو ببین. حالا اگر گفت که نه، میایم اینجا پرانتزی باز میکنیم، میگیم B بزرگتر از A و B بزرگتر از C. باز اگر گفت که yes، میگیم پس رایت کن B رو. اگر گفت no، میگیم رایت کن C رو.
و بعد هم تموم میشه. پس ببینید بچه‌ها، از هر مسیری، من با رنگ نارنجی مسیر رو نشون بدم، از هر مسیری که ما الگوریتم رو دنبال کنیم، ببینید این یه مسیر، باید برسیم به اند. از هر مسیری که ما الگوریتم رو و فلوچارت رو دنبال کنیم باید برسیم به اند. اگر که به اند نرسیم میگیم اصطلاحاً الگوریتم ما باگ داره، یعنی یه جایی هنگ میکنه. میبینید از هر مسیری که من نخ اجرای برنامه رو میکشم به اند میرسم و این درسته. خودتون باید همیشه برنامه‌تون رو تریس کنید. تریس یعنی اجرای خط به خط برنامه. خودتون باید برنامه رو ذهنی تریس کنید، ببینید که وقتی دارید برنامه رو تریسش میکنید آیا به پایان میرسید یا خیر. آیا به استپ پایان دست پیدا میکنید یا دست پیدا نمی کنید. این خیلی مهمه که شما، خدمت شما عرض بکنم که وقتی که یک الگوریتم یا وقتی که یک فلوچارتی رو رسم میکنید حتما همه مسیرهایی که توی الگوریتم یا همه مسیرهایی که توی فلوچارتتون به عبارتی پیش بینی کردید، همه این مسیرها به نقطه پایان برسن. همه این مسیرها به نقطه پایان برسن. این خیلی مهمه و باید حواستون بهش جمع باشه. خب بچه دقت کنید، در خلال این که من مطالب رو دارم به شما توضیح میدم، یادداشت برداریتون روی کاغذ رو حتما انجام بدید که دیگه ما نخواهیم حالا زمان بدیم که شما این مطالب رو یادداشت بکنید و یا اینکه توضیحاتی که من اصطلاحاً در پایان هر الگوریتم بیان میکنم، این توضیحات بر این اساس بیان میشه که شما فرصت کنید تا به عبارتی یادداشت خودتون رو انجام بدید و به پایان برسونید. خب حالا استثنایی چند لحظه سکوت میکنیم که این رو شما یادداشت بکنید. خب من تخته رو پاک میکنم، یک برنامه دیگه دوباره مینویسم، یه الگوریتم دیگه در همین مضمون که شرط متوالی داشته باشه یا شرط تو در تو داشته باشه. فرض کنید بچه ها قرار هست که ما یک عددی رو از ورودی بگیریم و بهش یک گریدی رو اختصاص بدیم. مثلا نمره رو بگیریم و بگیم که این گریدش خوبه، خیلی خوبه، عالیه، متوسط یا بده. پس بیایم بگیم که یک مثالی بنویسیم در رابطه با برنامه رتبه بندی. مثال رتبه بندی عدد ورودی. یعنی ما یک عددی رو به عنوان ورودی بگیریم و اونو بیایم حالا براش یک گریدی رو ثبت بکنیم، رتبه بندیش بکنیم. خب من بیام بگم که یک شروع استپ 2 بگیم که عدد حالا مثلا A را دریافت کن. خب حالا عدد A رو گرفت، میخوایم شروع کنیم به گرید بندی. فرض کنیم 4 تا لول یا 5 تا لول برای گرید هامون در نظر میگیریم. پس استپ 3 شرطمون رو شروع میکنیم، میگیم اگر A مثلا فرض کنید میخوایم نمرات دانش آموز رو بگیریم که نمره های دانش آموزان بین 0 تا 20. پس میگیم اگر A بیشتر از 20، بذارید پرانتز بذاریم که منطقش بهتر رعایت بشه، اگر A بیشتر از 20 یا A کمتر از 0 بود. خب اگر بیشتر از 20 یا کمتر از 0 بود خطاست، میگیم نمایش بده خطا در مقدار ورودی، یعنی مقدار ورودی ما اشتباه داده شده، خطا هست. خب حالا در غیر این صورت ادامه میدیم. در غیر این صورت اگر خب A مثلا میخوایم بگیم گرید اولمون که عالی هست نمرات بین 18 تا 20، پس میگیم اگر A
بیشتر مساوی 18، یعنی خود 18 هم بره تو گرید عالی، بیشتر مساوی 18 و A کمتر مساوی 20. اگر بیشتر مساوی 18 و کمتر مساوی 20 بود، خب بیایم بگیم که نمایش بده مثلا چی؟ عالی. عالی. دوباره در ادامه شرطمون میگیم در غیر این صورت، در غیر این صورت اگر A بیشتر مساوی 16 بود و A کمتر از 18، دیگه اینجا نمیگیم کمتر مساوی، کمتر از 18 بود، دوباره میایم چیکار میکنیم؟ دوباره میایم میگیم که خب اوکی، نمایش بده مثلا، نمایش بده مثلا گرید بعدیمون خیلی خوبه، خیلی خوب. باز ادامه میدیم در غیر این صورت، در غیر این صورت اگر خب A بیشتر مساوی 14 و A کمتر از 16 بود، دوباره نمایش بده، نمایش بده مثلا خوب، خوب. باز ببینید میخوام بگم که یک شرط میتونه از شرطهای تو در توی بسیار زیادی تشکیل شده باشه، از شرطهای تو در توی بسیار زیادی تشکیل شده باشه. در غیر این صورت دوباره اگر، خب اگر چی؟ میگیم اگر A مثلا بیشتر مساوی 10 و A کمتر از 14 بود، خب نمایش بده وضعیت متوسطی رو. پس نمایش بده، نمایش بده متوسط. خب حالا در غیر این صورت دیگه پایان همه شرط ها میشه در غیر این صورت دیگه شرط لازم نداره، چون اگر هیچ کدوم از اونها نباشه پس نمره فرد بین 0 تا 10. پس میگیم نمایش بده، نمایش بده مثلا ضعیف، خط تیره مثلا نیاز به تلاش مجدد، یعنی طرف مردود شد دیگه، نیاز به تلاش مجدد. و استپ 4مون هم میشه پایان، استپ 4مون میشه پایان. خب یادداشت بکنید این الگوریتم رو هم خیلی سریع. حالا برای این الگوریتم هم اگر ما بخوایم فلوچارتی رو رسم بکنیم، اگر که ما قرار باشه برای این الگوریتم فلوچارتی رسم بکنیم، دقت کنید که فلوچارت تقریبا طولانی هست، به خاطر اینکه تعداد شرطهای تو در تو زیاده. خب من خیلی کوتاه بکشم. یه دونه شروع داره، یه دونه متوازی الاضلاع دریافت کن داره، یک لوزی، دوباره یک لوزی، دوباره یک لوزی، دوباره 1 2 3 4 تا لوزی خواهیم داشت. به این صورت هر کدوم از اینها در ازای نه به بعدی خواهد رفت و در ازای یس به بخش نمایش بده ارجاع داده خواهد شد. خب بیایم برای این قسمت هم یه تمرینی تعریف بکنیم که زحمت بکشید و در حقیقت 1 2 تا تمرین برای ما انجام بدید. میخوایم که تمرینمون از جملات شرطی درش استفاده شده باشه. میخوایم که تمرین از جملات شرطی درش استفاده شده باشه. پس
بیایم و چند تا مثال شرطی بگیم. خب تمرین. اولین تمرینمون این باشه، بگیم که الگوریتم و فلوچارتی رسم کنید که بیاد چیکار بکنه بچه‌ها؟ بیاد به حضور شما عرض بکنم که شماره روز هفته را بگیرد و نام آن را نمایش دهد. مثلا چی؟ مثلا اگر دادیم 0 بگه شنبه است، اگر دادیم 1 بگه یک شنبه است، اگر دادیم 5 بگه پنج شنبه، اگر دادیم 6 بگه جمعه. حالا اگر دادیم 12، اگر دادیم -2 بگه که این شماره اشتباهه. دومین مسئله‌ای که می‌خوایم با هم حلش بکنیم، بیایم بگیم الگوریتم و فلوچارتی رسم کنید که بیاد سن 2 نفر رو بگیره، سن 2 نفر را دریافت کنه و فرد مسن‌تر رو با پیام مناسب نمایش بده و تمرین آخرمون بگیم که الگوریتم و فلوچارتی رسم کنید که حقوق کارمندی رو بگیره، حقوق کارمندی رو دریافت کنه و مالیات وی را بر اساس جدول مالیاتی داده شده محاسبه کنه. خب جدول مالیاتی چی میگه؟ جدول مالیاتی میگه حقوق زیر 2 میلیون معاف مازاد بر آن تا سقف 4 میلیون معادل 10% محاسبه شود. مازاد بر آن 20% محاسبه شود. یعنی اگر کسی حقوقش 1,800 باشه بزنه چی؟ مالیات معافه. اگر کسی حقوقش 3 میلیون باشه بگه آقا تا 2 میلیونش که معافه، از 2 میلیون تا 3 میلیون 1 میلیونش میشه 10%، یعنی 100,000 تومان میشه مالیاتش. و اگر کسی حقوقش مثلا 5 میلیون بود، تا 2 میلیونش معافه، 2 میلیون تا 4 میلیون یعنی 2 میلیونش 10% حساب میشه 200,000 تومان. از 4 میلیون تا 5 میلیونش هم 20% حساب میشه، بازم میشه 200,000 تومان. 2 تا 200,000 تومان میشه 400,000 تومان. بیاد براش به این صورت اصطلاحاً محاسبه بکنه. برای محاسبه جدول مالیات بر اساس این تعریفی که ما دادیم به این صورت، دقت کنید، جدول محاسبه مالیات به صورت پلکانی هستش. یعنی از 0 ریال حقوق تا 2 میلیون، از 0 ریال حقوق تا 2 میلیون، از 2 میلیون تا مثلا 4 میلیون برای این مثال ما و اضافه بر اون. حالا اگر کسی حقوقش اینجا باشه باید ببینیم که کجاها رو شامل میشه. ببینید به این صورت این بخش ها رو شامل میشه. اگر کسی حقوقش اینجا باشه 2 تا پله رو میشکنه. اگر کسی حقوقش مثلا اینجا باشه تو بخش معاف فقط. پس بنابراین به صورت پلکانی باید تیکه تیکه اینها رو محاسبه بکنید و به دست برید. این هم 3 تا تمرین برای بحث الگوریتم هایی که در اونها از جملات شرطی استفاده شد.
خب خدمت شما عرض کنم که دقیقاً آقای کریمی نژاد درست میگه. اگر بیشتر از 2 میلیون بود میشه 10%، یعنی به صورت پلکانی محاسبه میشه. بچه‌ها من یه بار دیگه این قسمت از درس رو تکرار خواهم کرد. حالا اگر کسی میخواد بره میتونه بره، یه بار دیگه تکرار میکنیم. فقط برای اینکه من حضوراتون رو ثبت بکنم یه دونه یک برای من ارسال بکنید. اونایی که میخوام برن میتونن برن. یه بار دیگه این قسمت درس رو من تکرار میکنم.